بعد از برد 5-6 ایران مقابل یمن در جام ملت‌های آسیا، حواشی اون هم شروع شده. دقیقاً بعد از اینکه مهدی طارمی گل میزنه با انگشتش عدد 6 شماره سعید عزت‌اللهی رو نشون میده. سر همین هم سعید این استوری رو منتشر میکنه که مهدی قبل بازی بهش گفته گل امشب تقدیم به تو، که سعید هم گفته گل زدی تو دوربین یادت نره منتظرم. احمد ایران دوست هم این عکس رو برای کسایی که فکر کردن مهدی عدد 6 رو برای کری خوندن به استقلالی ها نشون داده منتشر کرد و گفته آقا این 6 اون 6 نیست، قاطی نکنین، کلن خوب بودن بچه ها، دم همشون گرم، شاید هم 6 تا بزنیم، منظورش اون 6ه. حاشیه درست نکنید، الان همه با هم فقط ایران، قرمز آبی میشه سفید. اینم در ادامه اضافه کنم که این پیامک برای هفته صبح بوده، یعنی برای قبل بازی که مهدی به سعید قول گل توی بازی دیشب رو داده. اینم گفتم چون یه سری ها گفته بودن این پیام برای بعد بازی بوده. اگر باز هم سوالی داشتید از من، ایمیل برنامه رو که دارید celebritynews@manototv.com ازم بپرسید. اشکان دژاگه هم جزو گلزنهای بازی دیشب بود. اشکان گفته قدم به قدم اولیش رو بردیم، تمرکز برای بازی بعدی. امیر نوری تصمیم گرفته وزن کم کنه، از خودم نمیگم و دیدم که میگم اون تو 10 روز 4 کیلو کم کرده. دمت گرم ماشاءالله. روز اول من فکر نمی کردم واقعا امیر اینجوری رژیم بگیره، استراحت کنه، بیاد باشگاه تمرین کنه. دمت گرم که باعث شدی بیام، خودم هم فکر نمی کردم. انشالله این هفته فکر کنم 99 کیلو میشه انشالله. رضا جودی تهیه کننده سریال زیر همکف در مصاحبه‌ای که اخیراً داشته گفته که بازیگر سریال که همین خانوم بود خاطره حاتمی که یکی از بازیگران اصلی این سریال بوده بعد از 8 جلسه تصویر برداری دیگه سر صحنه حاضر نشد. دلیلش هم این بوده که کارگردان قبل از شروع کار به تمام بازیگران اعلام کرده که قبل از شروع تصویر برداری دیالوگای خودشون رو حفظ کنن. سر همین هم خاطره از این حرف ناراحت شده و دیگه سر کار حاضر نشده. بروس ویلیس بازیگر معروف فیلم دای هارد به خاطر مصرف بیش از حد الکل در یه رستوران نمیتونست از اونجا بیرون بیاد، یعنی در این حد. مطمئنن از این که کوین اسپیسی به جرم آزار جنسی به یک پسر 18 ساله که گارسون رستوران بوده در سال 2016 متهم شده بود با خبری. حالا تو این دادگاهی که براش گذاشتن اون خودشو گناهکار ندونست و اتهامی که بهش زدن رو قبول نکرده. ولی چیزی که هست کوین به هیچ عنوان تا نتیجه گیری دادگاه نمیتونه نزدیک اون پسر بچه و خانوادش بشه. تاریخ بعدی دادگاه هم 2 ماه دیگه است. اینم بگم که این اولین موردی بود که از کوین رو شد و در ادامه هم موردهای دیگه هم به وجود اومد که کارنامه کاریش رو خراب کرد. احتمالا اونا رو هم انکار میکنه. برمیگردیم با ادامه برنامه با سحر و شبنم.